اعوذ بالله من الشیطان اللعین الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. همونطور که خبر هستین در من چینل خو ما درباره یک سلسله دروس درباره حجاب مطالب شروع کردم که بسیار زیاد در نظر از من مهم است. سوسایتی از ما، معاشره از ما حجاب را که باید سیریس بگیره، حیا را باید سیریس بگیره. قباحت بی‌حجابی و بدبودوی بی‌حجابی در امن معاشره از ما از بین مورد داره که ما باید این سیریس بگیری، واقعا بسیار زیاد ضروری است. لذا ما امو کتاب را که در خدمت شما در مطالب بیان منم، تقریبا ما قبلا گفتم که 20 دلیل عقلی و روانشناسی برای حجاب در کتاب بیان شده، بدون در نظر گرفتن روایات، بدون در نظر گرفتن احادیث و یا قرآنی آیات، بلکه امو خود کتاب را که ما توخکنی مطالب بالکل امو حقایقی که در سلسله حجاب است یا فایده های حجاب یا نقصانات حجاب است او را بیان منه. کتاب هم که است این کتاب است درباره که گفتم چاپ 14 است، 14 دفعه این کتاب چاپ شده و بسیار ضروریه. ما رسیدی در یک بحثی که با حجاب زن وارد خانه مشنه، یعنی عنوانی از ماست با حجاب زن در وارد خانه مشنه. خب این مطالب را که ما کوشش کنم که از رویش بخوانم، هم مطالعه یک کتاب شونه، هم مطالعه ساعت توضیح هم داده مورم. مگه حفظ ارزش زن، قداست زن، یعنی مقدس بودن زن به ازی است که محفوظ باشه از دیگرها، یعنی با حجاب باشه از دیگرها. یعنی که عزت زن در ازی است که هر جایی که امور این نباشه که هر کس در دسترس هر کس باشه، بلکه حجاب یعنی زن که محفوظ است، زن که با حجاب است و که واقعا در دسترس هر کس نباشه، هر کس ناکشی را برای فایده خو، برای هوس خو یوز کنه، نه، بلکه گوهر زیبایی زن برای فقط برای شوهرشی هسته. این امو به طور خلاصه که یک زنی که دمانه خانه که وارد میشه، یک زنی با حجاب، یعنی دبرو که با حجاب بوده و از غیر نامحرم ها خود بچاو کرده و چادر پوشیده، این وقتی که در خانه وارد میشه واقعا فضای خانه را تبدیل مونه. یعنی یک قسم ایه که این تلقین دلاو من شوهر که تو که ما در برو که با حجاب بودم و کس نمیشتم که طرفی از ما توخ کنه یا ما بعضی چی که نامحرم مرد جوشته باشم، تو تلقین مونه که ما در خانه ما فقط از تو هستم و تو هم باید از ما باید باشی. لذا زنی من وقتی که ما توخ کنی نگرمو کرکتریستیکس یا صفات و خصوصیات زن را توخ کنی یا خصوصیات مرد را هم توخ کنی، زن میخواه که امو شوهرشی طرفشی اترکت شونه، یعنی شوهرشی طرفشی توخ کنه، شوهرشی لیفت بیده شیره، شوهرشی محبت بیده شیره و دلربای اصلی عزیزن امی شوهرشی باشه. از اون به شوهر هم امی ترسته که خصوصیات تو کنیم که با ما فقط کوشش امیر ذهن چی است که یا کارهایی باز اوقات منه که زن از ما باید طرف از ما توجه کنه، یعنی زن که است تقریبا مالی از ما باید باشه، مال نه خدا نخواسته که یک جانور است، نه، یعنی از ما است، اردویش از دیگه خوب باید باشه. شما تو خیلی واقعا نمیترسته زنی من یک چیزی با ارزش من میخوایم حجاب را که برو زن با حجاب است و وارد خانه که میشه یک زنی با حجاب چی طور است. او یکی تو یک زنی که یک گاڑی که بسیار قیمتی است میخواه ورده یک نمایش نشو بیده، نمایشگاه نشو بیده که یک نو گاڑی ایجاد شده، بنز گاڑی است، مرسیدس است، یک نو آمده در بازار، تمام رکوی مونه، تمام چیز مونه، بریش یک چادر میله اول، بریش یک پوشش میله که تمام جمع شد، فوتوگرافرها جمع شد، بس اومو اصلی روپی گاڑی را که است بس بعد نشون میده. زنم واقعا نمیترسه دبرو ای تمام به حجاب خور حفظ مونه است، تمام حفظ مونه در خانه که مایا مانند از که فوتوگرافرها یک شوهرشی است، ای علی خود خو امو رونمایی مونه در حقیقت،
یعنی ام چادر را که است پس مونه و شوهر شما تو کنگ اصلی گوهر است و اصلی نایاب ما هستم و دبرو که است ما دیگر که است نشو ندادم. ما فقط و فقط دستو تعلق دارم و تو فقط و فقط دزمه تعلق داره. ما منحصر هستم برای استو. خب این پیام ازی چی است زنی من؟ پیام ازی است که وقتی که حجاب یک زن که ارزش خوره، قداست خوره، مقدس بودن خوره، یک زنی با حجاب ده برو حفظ مونه، وقتی که وارد خانه میشه و زود رو نمایی مونه مانند یک گاڑی ولی البته تشبیه گاڑی ما دادم نه که زن گاڑی باشه. این معنیش است زنی من که امو رونمایی از خود که من گیر شوهر خود مگه ما دلربایی است دوستم که امتى خدمت شما گفتم از بعد استی اثرات چیزی که میخوانه محبت زیاد میشه و یک دیگهش که است منش اعتماد زیاد میشه، کانفیدنسی میشه، یک دیگهش پیدا میشه نسبت به یک دیگه خود. لذا کارها ایتر خانه بسیار گلزار میشه و این یکی از اثرات مثبت حجاب است که روانشناسا و اونهایی که در فیلد کار کردن اونها این مثبت پهلوش رو که است بیان مونه. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.